بعد یه شب من تو خواب اومدن گفتن علی اکبر، این سینه‌هایی که زدی، گریه‌هایی که کردی برای فرج آقا دعا نکرده، اینا تو به اصطلاح مونده بالا نترسی تو خواب. گفتم چشم. بلندم کردم بردن یه جای تاریکی، گفتن که امضا دعا کن. گفتم اللهم عجل ولیک الفرج. نمازام با اسمم گفتن علی اکبر، ما نمازاتیم رفتیم بالا. باز گفتم اللهم عجل ولیک الفرج، گفتن جریهاتیم رفتیم بالا. گفتم یکی گفت خیراتت رفتیم بالا. بعد اونجا روشن شد دیگه. ما از خواب پا شدیم افتادیم تو قلتک برهم. هر جام رفتیم گفتیم آقا برای فرج دعا کنیم. ما از اینجا از تهران یا از قم شما میخواید یه نامه بفرستی تهران، درسته؟ یا اون ور دنیا، توی این نامه یه کاغذی بذاره 100 میلیون برسه، ببره بندازی پوست. برای اینکه مارک دولت نداره نمیبرن. نگاه میکنم مارک دولتی نیست، تمر دولت نداره نمیبرن. تمر تمام عمرامون اللهم عجل ولیک الفرج. یه دستی یک رم میگیره از این ور خیابون تو اون ور خیابون میبری، بگو اللهم عجل ولیک. نهار داری اللهم عجل ولیک. یکی صدقه میده برای امام زمان، اللهم تمام گیرها توی یا علی.